یکی از خوشمزه ترین خوراک‌های ما خورشت که در این ویدیو میخوایم با شما عزیزان صحبت کنیم. خورشت در اقوام مختلف به صورت‌های مختلف پخته میشه. مثلا در جنوب ایران سعی میکنن تو خورشتاشون به جای گوشت از ماهی استفاده کنن و در جاهای کوهستانی از گوشت استفاده میکنن. حالا اگر موافق باشیم ما راجع به گوشت خورشت با هم دیگه یه صحبتی داشته باشیم. گوشت خورشت رو همیشه نیم ساعت قبل از اینکه میخوایم بپزیم از یخچال بیرون بذارید. اما به دو روش گوشت رو میپزیم، یکی قرمه کردن، یکی سفید کردن. وقتی میخواین قرمه کنین میتونین توی اون نیم ساعت یک کمی روغن زیتون بهش اضافه کنین و چند برگ رزماری و برگ بو بهش بزنین و فلفل سیاه که در این حین مزه‌دارم بشه. ولی اگر خواستین سفید کنین این کار رو نمیتونین انجام بدین. گوشتی که برای خورشت استفاده میکنن معمولا گوشت گوسفند نر جوانه و یا اینکه گوشت گوساله جوانه. اینو یادتون باشه از گوشت بز، میش، گاو به هیچ وجه استفاده نکنین. حتی بره هم برای خورشت مناسب نیست. حالا من به شما عزیزان توضیح میدم که اگر بخواین خورشتاتون خورشتای لابدار باشه مثل بامیه، مثل خورشت بادمجون و خورشتای از این قبیل، بهتره که از ماهیچه، سردست، مغزرون استفاده کنیم. حالا اگر خورشتتون تاس کباب بود، اینا اشتباه نکنید، خورشت رو یا با نون میخورن یا با پلو. خورشتایی که با نون میخورن مثل تاس کباب، اونو میتونید شما از گردن و دندان استفاده کنید. اگر خورشت ما فسنجون بود معمولا از مرغ و مرغابی و اردک استفاده میکنم. من خودم از پیله و گردنم استفاده میکنم که بسیار عالی میشه. یه فسنجونم شمالیا دارن به نام انار بیج که اونو معمولا با گوشت قلقلی درست میکنن، مال گیلانه این خورشت. حالا اگر قیمه خواستین استفاده کنید، قیمه رو معمولا با راسته و یا مغزرون استفاده میکنم. داستان گوشت خورشت زیاده، ما خلاصه میکنیم تو این چند مورد برای شما عزیزان. حالا روش قرمه کردن چیه؟ روش قرمه کردن معمولا از زمانهای قدیم این رایج بوده. برای اینکه گوشت رو نگهداری کنن میومدن گوشت رو با چربی خودش توی مقدار دنبه داغ اینو تفت میدادن. اصطلاحاً بهش میگفتن قرمه کردن که قرمه سبزی امروز ما برگرفته شده از همون قرمه کردن زمانهای قدیم ماست. حالا شما گوشت رو قرمه میکنین یعنی اینکه گوشت رو یه مقدار تفت میدین با یه مقدار روغن کم کف قابلمه‌تون گوشت رو پهن میکنین. مواظب باشین دولایه نشه. دست به گوشت نمیزنین، اجازه میدین که گوشت کاملا تفت داده بشه. به حالتی که احساس میکنین صدای جز جز گوشت داره بلند میشه، اون موقع شروع میکنیم گوشت رو هم زدن. اگر زودتر از این زمان گوشت رو هم بزنین گوشتتون آب میندازه. در زمانهای قدیم در روغن فراوون گوشت رو قرمه میکردن ولی ما الان روغن رو کم میریزیم و اینو توی خیک نگهداری میکردن. امروز ما با روغن کم اینو تفت میدیم و چه کار میکنیم؟ اون موقع پیاز رو داغ میکنیم و به گوشت اضافه میکنیم. حالا پیاز داغ خورشت هم داستان خودش رو داره. پیاز رو به 3 حالت درست میکنن. اولا برش پیازتون حتما باید نگینی باشه. پیازی که برای خورشت استفاده میکنیم اصطلاحاً بهش میگن شالوت یا پیازهای قرمز کوچیک. پیاز سفید و زرد برای خورشت مناسب نیست، برای سالاد و تزیین مناسبه. پیاز و نگینی برش میدیم، معمولاً 3 حالت داره، یا پیاز شفاف یا پیاز طلایی و یا پیاز رو به رنگ قهوه‌ای در آوردن که معمولا برای خورشت از پیاز طلایی و قهوه‌ای استفاده میکنیم. فقط دقت کنید وقتی پیاز رو قهوه‌ای میکنید که معمولا برای خورشت قیمه عالی میشه، یا باید بلافاصله در آبکش بریزیم که فرایند پخت متوقف بشه، یا اگر روغنتون کم بود یک کمی آب جوش بهش اضافه کنید یا آب ولرم. این باعث میشه که فرایند پخت شما قطع میشه. و اما استاک، ما چرا استاک تو خورشت استفاده میکنیم؟ برای اینکه سس خورشت ما خوشمزه تر بشه. البته یه چیزی رو به شما عزیزان بگم،
گفتم به 2 روش ما گوشت رو تفت میدیم، یکی قرمه کردن، یکی سفید کردن. اصلا چرا ما این 2 روش رو انجام میدیم؟ این 2 روش باعث میشه که منافذ گوشت بسته میشه و طعم و مزه گوشت وارد خورش نمیشه، تو خود گوشت میمونه. برای همین ما استاک تو خورش را استفاده میکنیم. یه توضیحی هم راجع به سفید کردن گوشت به شما عزیزان بدم. وقتی که ما گوشت رو سفید میکنیم، در این حالت دیگه نیاز نیست گوشت رو مرینیت کنین. آب و جوش میارین، گوشت 1 تیکه رو توی آب جوش میندازین، به این حالت منافذ گوشت بسته میشه. بعد 2-3 دقیقه از آب جوش بیرون میاریم و شروع میکنیم برش دادن. یادمون باشه زمانی که میخوایم فرم گوشتمون عوض نشه، از گوشت سفید شده استفاده میکنیم. توی آب گوشتم بهتره که یه مقدار رزماری و برگ بو بندازیم که یه مقدار عطر خوبی به گوشت ما بده. حالا ما میایم استاک استفاده میکنیم بعد از اینکه گوشت رو یا قرمه کردیم یا سفید کردیم و بعد به گوشت قرمه شدمون پیازداغ رو اضافه میکنیم و سایر مخلفاتمون. حالا وقتی که استاک میخوایم اضافه کنیم بهش دقت کنیم استاکمون، اگر استاک مرغه، اگر گوشت خروشمون مرغه، استاک مرغ استفاده کنیم. اگر ماهیه استاک ماهی و اگر گوشت قرمز استاک گوشت قرمز، که استاک من جداگانه به شما عزیزان آموزش دادم. دیگه نکته هایی که ما برای خروش بخوایم به شما عزیزان بگیم حبوباته. دقت کنیم برای آماده سازی حبوبات حتما از 24 ساعت قبل حبوبات رو خیس کنیم. خیس کردن حبوبات باعث میشه که آنزیم مرده تبدیل به آنزیم زنده میشه و شما وقتی که خورش رو میپزین دیگه دستگاه گوارشی شما نفخ نمیکنه و پروتئین حبوبات سریعا جذب بدن شما میشه. اگر احیانا زمان نداشتید از 24 ساعت قبل حبوبات رو خیس کنید، میتونید 2 بار حبوبات رو بجوشونید، ولی خب در این حالت آنزیم حبوبات زنده نمیشه ولی از نفع اون کم میشه. دیگه فکر میکنم چاشنی ها مونده. یادتون باشه چاشنی رو در اواخر پخت به خورش اضافه کنید. چاشنی رو نباید زود اضافه کنید چون چاشنی ها معمولا ترشن و این ترشی باعث میشه که مواد خورش ما دیرتر بپزن. ادویه و نمک هم که متفاوته. ادویه ها که خودش رو داره. من فکر میکنم یه ویدیوی جداگانه باید برای ادویه ها برای شما عزیزان ضبط کنیم چون معمولا استفاده زردچوبه، زنجبیل، تمام این ادویه ها با هم دیگه متفاوته ولی بیشتر توی خورش ما زردچوبه رو استفاده میکنیم. زردچوبه رو حتما تفت بدیم، در حدی تفت بدین که رنگ زردچوبه عوض بشه. اینطوری هم آنتی اکسیدان زردچوبه اضافه شده، هم عطر و طعم بهتری به غذا میده. و نمک رو معمولا برای گوشت‌های قرمز در اواخر پخت اضافه میکنیم ولی برای گوشت‌های مرغ، سفید ماکیان و ماهی در اوایل پخت اضافه میکنیم. خورش رو یادتون باشه باید همیشه با حرارت ملایم بپزید. خیلی ها میگفتن که خوراکای ما چیزی نداره، 3 ساعت میپزه تمام ویتامینش از بین میره. نه عزیزان اینطوری نیست. امروز علم دنیا به این رسیده که تمام ویتامین ها به جز 50% ویتامین B و 100% ویتامین C با حرارت ملایم از بین نمیرن و اون ویتامین ها حفظ میشه. فقط یادتون باشه ویتامین C و ویتامین B نباید زیاد پخته بشه با حرارت ملایم. ما بقیه ویتامین ها با حرارت ملایم در آب هیچ اتفاقی براشون نمیافته و گوشت ها زمانی که با حرارت ملایم ما گوشت خورش رو میپزیم کلاژن گوشت آزاد میشه، نرم میشه، لطیف میشه و خیلی خوشمزه تر میشه. امیدوارم خورش خوشمزه‌ای درست کنیم. نوش جون همگیتون. و اما رب‌ها، ما در سنتمون اما اقسام رب‌ها رو درست میکنیم. رب آلو و حتی همین لواشک هایی که درست میکنیم ما میتونیم به عنوان چاشنی تو غذا درست استفاده کنیم. حالا راجع به رب گوجه فرنگی بهتون میگم که خیلی استفاده میکنیم. رب گوجه فرنگی رو حتما باید توی روغن سرخ کنیم، تفت بدیم و حتی ادویه رو زردچوبه رو میتونه آخر که آب رب کاملا کشیده شد زردچوبه رو بهش اضافه کنیم. تفت دادن رب گوجه فرنگی در روغن باعث میشه که هم خورشت شما
خوش رنگتر و خوش عطر و بوتر میشه، همین که ریز مغذیای اون اضافه میشه. اضافه کردن روغن به رب گوجه فرنگی و گوجه فرنگی و پخت گوجه خیلی ریز مغذیش رو اضافه میکنه. برای همین در فرهنگ ایتالیایی‌ها حتما هفته 2 روز پیتزای مارگاریتا رو که گوجه فرنگی پخته میشه با پنیر موزارلا که چربه، حتما تو برنامه‌های غذاییشون دارن، چون اعتقاد دارن که ضد سرطان. و در مورد لیمو عمانی دقت کنین، لیمو رو وقتی که خشک میکنن به لیمو عمانی تبدیل میکنن، خب خیلی گرد و خاک روش میشه. حتما قبل از استفاده توی خورش لیمو عمانی رو بجوشونید به مدت 10. این جوشوندن باعث میشه که هم تلخی روی پوست گرفته میشه، همون گرد و خاک لیمو عمانی از بین میره و بعد چنگال بزنید، مجددا 10 دقیقه دیگه بجوشونید و در اواخر پخت به خورش اضافه کنید. و در خورشتاتون حتما از مغز لیمو عمانی هم استفاده کنید. مغز لیمو عمانی رو پودر کنید، کم تو خورشتتون بریزید. دقت کنید در اواخر. یه نکته دیگه به شما عزیزان بگم، توی خورشتا همیشه مایعاتی که اضافه میکنید اگر استاکه یا آب گرم باشه، چون ما به هیچ وجه نمیخوایم عصاره گوشت رو توی خورشت بیاریم، ولی در آبگوشت ما آب سرد میریزیم، چون میخوایم کاملا عصاره گوشت توی گوشت بیاد. و حتی موقع درست کردن استاکتون دقت کنین آبی که به استاک اضافه میکنین سرد باشه تا این عصاره کاملا توی آب بیاد و سس شما خوشمزه بشه.